اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلسله دروس درباره تاریخ آل یهود در مدینه موردی گفتگوی از ما بود و ما دربارهش مختلف نکات را بیان میکردیم و دشمنی اهل یهود را و یهودیا را از صدر اسلام بگر تا آل کدام جای پوشیده نیست و اینا اهداف شوم و مقاصد شومی از بسیار درباره ممالک اسلامی و اسلامی ممالک بسیار خطرناک است و امروز ما می‌گنیم که فرزندان علی مرتضی و پیروکارهای علی مرتضی و اونهایی که از اهل سنت بیدار شدن مانند اسماعیل هنیه ولی انسانها، مانند فلسطین ولی انسانها، که وقتی که اینها امو حمایت های نظامی، فوجی، معنوی، مادی شیعیان را دیدن درو گرویده تشیعمشان، مکتب تشیعمشان درو و هزار بلکه لاکها درجه از الله یاری ولی شیطان صفت انسان ها اینها درو خدمت دین رمونن و میگن که گرویده شیعه مشه بعض نادان افراد ها میگه که الله یاری درو دفاع مونه. این دفاع و این اختلافات را که این درو را میندازه اهداف شینمی است که مردم پاکستان را و شیعه را دزی چیزها مشغول کنه و او اتحاد را که دشمن نمیخواه که او اتحاد چنه او را از سبوتاژ مونه و او را از بین مبره. خلاصه یک مقدمه بود در خدمت شما. مایی امو دوباره مسئله دشمن شناسی را و مسائل یهودیا را که اینها چطور در صدر اسلام وضعیت چی بودک و اینا چطور دمنی اسلام رسوخ کردن و اهداف خود چطور کسی اینها پیش بردن. امروز میخوایم یک ریزه مختصر مطالب درباره جهالت زنان مدینه در خدمت شما بیان کنم. واقعا این تعجبه که البته در مسئله زموم ربط داره در مسئله فلسطین و مسئله مسائل امروز. ما چون گفته بودم که تاریخ را ما وقتی مطالعه منی باید از نگاه یک حادثه‌ای که در گذشته تیر شده ما نباید توخ کنی، بلکه حادثه‌ای که باید آینه باشه برای ما، بصیرت باشه و یعنی بصیرت از مرزیات کنه و یک عبرت باشه برای ما تاریخ را باید ایتر توخ کنی. در تاریخ نوشته هست که بسیاری از اولادهای زنان اهل مدینه اینها در رزگگی فوت میکردن، اینها در رزگگی از بین مرفتن. خب آل جهالت را از یک طرف و یک چیز نکته دیگه که بعداً آخرش میخوایم بگم از دیگه طرف، این زنها نظر میکردن که ما اولادهای خود را تحویل یهودیا میدی تا اونها سنبال کنه و از این مرگ و میر اولادهای از ما محفوظ بمنه. واقعا امیتر که است اینا ای کارم مکدن و بعدنها که رسول خدا که از یهودیا میخواست جنگ کنه و اینا که شکست و بنی نظیر ولی قبایل بنی نظیر و اینا را میخواست که از مدینه بر کنه، رسول خدا با مشکلات روبرو شد چون که اولادهای مسلمان ها گیر از اینها بودک. یعنی از یک کار جهالت بعضی از زنها مشکلات برای رسول خدا کرییت کردک و مشکلات برای مسلمان ها به وجود آورد که اینها را میخواست تبعید کنه یا بر کنه در آسانی نتونسته. من تاریخی هم نوشته است که زنها اگر از یک طرف جهالت اولادهایشی یعنی جهالت را بود که اولادهای خود رفتن طرف از یهودیا میدادن و مشکلات ایجاد کردن، از دیگه طرف خود تاریخ مگالی خب ممکنه بعضی خنداور باشه برشی اینها بسیار واقعا یعنی سحر و جادو هم خبر بودن یهودیا و این کار که بعضی تاریخدان ها اونایی که تاریخ بسیار دقیق مطالعه کردن غیر مسلم هم هسته، اونها میگه این چیز پنهان نیست، مخفی نیست که اینا از جادو هم استفاده مکذب دارن. خب شما توخین از من که امروز هم مو نکته را باید توجه کنیم که بسیاری از نادان افرادهای از مو، بسیاری از اونایی که بیخبر از امروز گراوند ریلیتی و تاریخ اسلام وقتی که مسئله فلسطین هایلایت مونی و مسئله غزه را هایلایت مونی علمای بیدار و در فرنت لاین اینها در خط مقدم در که از نبرد آزما هسته، اینها مسئله عرب بودن را، مسئله که این قوم از او قوم جدا هسته، از مو چی تعلق داره، از مو چی فایده داره که ما چندین بار
مطالب را بیان کردم در حتی این مسائل در انداروت هم مربوط است، در افغانستان مربوط است، در بدخشان اینا داعش دوباره میره. خب اینها باید شما برین امو تزیه ها را تحلیل ها را باید کسته گوش کنین. لذا یهودیا ایر میخواست بگم حتی برای اهداف شوم خو، برای اهداف همزو شیطانی مقاصد، اهداف شیطانی خو یا مقاصد شیطانی خو هر کار منن برای از نه هیچ اعتماد شده نمیتونه، برای از نه هیچ باور انسان نمیتونه. بزرگای از ما گفته، موسی صدر ولی انسان ها گفته، امام خمینی ولی انسان ها گفته و حتی بعدا ما ان شاء الله در خدمت شما میگم وقتی که بعضی قبایل از نرما دربارش بیان کردم، رسول خدا یک حدیث داره که از یهودیا هیچ وقت مسلمان نشده، هیچ وقت ایمان نآوردن و اگر من تاریخ تو نه ایمان آورده او از خود یک مخصوص پلانینگ بوده. ان شاء الله ما آینده ویدیو در خدمت شما نفوذ از اینا را که چطور اینا اسلام قبول کردن و چطور اینا بنی امیه را منیشی رسوخ کردن و بنی امیه را که یوز کردن. حتی مو تاریخ را اگر تو کنی پس پشت حادثه عاشورا هم بعضی هم ایره تحلیل منن که امین دیسته های یهودیا بوده. پروردگار عالم مو شما را بینش بیده، مو شما را فکر بیده، مو شما را تدبر صاحب تدبر کنه و مو شما را بصیرت بیده، آگاهی بیده که تاکه مو از این 2 نمبر دیسی سیکولرها، از این 2 نمبر ملحده، از این 2 نمبر ایران فوبیا از اینا مو محفوظ بمونه و جوانهای از مو هم محفوظ بمونه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.